مطمئنم که اگر این کیک فوق‌العاده خوشبافت و لطیف و خوشمزه رو امتحان کنید دیگه سراغ هیچ نوع دوناتی نمیرید. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. یک کیک فوق‌العاده خوشبافت آوردم براتون که مثل ابر نرم و پنبه‌ایه. بریم که با هم درستش کنیم. 400 گرم آرد سفید رو داخل ظرف میریزیم به همراه 200 میلی لیتر شیر ولر. شیر حتما باید ولرم باشه، نه داغ باشه نه سرد، که خمیر مایه رو که بهش اضافه میکنیم خمیر مایه ما خیلی خوب عمل بیاد. یک قاشق غذاخوری خمیر مایه خشک فوری رو که داخل شیر ریختیم، 2 قاشق غذاخوری شکر هم بهش اضافه میکنیم. مواد رو یک مقدار هم میزنیم در حد مخلوط شدن و بعد از اون 2 قاشق غذاخوری کره همدمای محیط رو هم بهش اضافه میکنیم و یه مقدار هم میزنیم تا کرمون داخل شیر گرممون یه مقدار باز بشه. بعد از اینکه کره باز شد، 1 عدد تخم مرغ رو به ظرفمون اضافه میکنیم به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و یک مقدار هم میزنیم تا تخم مرغ داخل مایمون باز بشه. دوستان 2 قاشق غذاخوری کره‌ای که استفاده کردیم رو دقت کنید که حتما 2 قاشق غذاخوری سرصاف باشه. بعد از اینکه کامل مایعاتمون با هم مخلوط شدن، کم کم آرد رو هم به مایمون اضافه میکنیم. من از قبل داخل آرد نصف قاشق چایخوری نمک هم زده بودم، 1-2 بار الک کردم و بعد مایه ها رو داخل آرد همونطور که دیدید کم کم اضافه کردم. اول با همزن دستی یه مقدار هم میزنیم تا خمیرمون خودش رو جمع کنه و بعد با دست شروع میکنیم به ورز دادن. دوستان یه نکته ای که خیلی خوبه که برای پخت انواع دونات و پیراشکی و انواع خمیر ازش استفاده کنید اینه که به هیچ عنوان تمام آرد رسیپی رو به یک باره اضافه نکنید. الان ما 400 گرم آرد برای این رسیپی نیاز داریم. شما بهتره که 30-40 گرم از این آرد رو کنار گذاشته باشید و اگر نیاز بود به خمیرتون کم کم اضافه کنید. اگر دیدید که خمیر جمع نمیشه و کاملا شل و چسبنده است، حتی با ورز دادن این چسبندگی از بین نمیره، اونجا میتونید کم کم آرد رو اضافه کنید. اینطور اگر باشه خمیر شما خیلی لطیف و یه خمیر فوق‌العاده‌ای میشه. همونطور که دیدید من کامل این خمیر رو ورز دادم، یه خمیر خیلی لطیف دارم و بعد اون رو داخل ظرف میذارم و اجازه میدم داخل محیط آشپزخونه تا حدود 40 دقیقه استراحت کنه. همونطور که میبینید خمیر کاملا حجم گرفته، حدوداً 2 برابر شده و اون رو روی سطح کار که یه مقدار آرد پاشی کردم منتقلش میکنم. دوستان اگر که خمیر شما توی این فاصله دیدید که 2 برابر نشده و حجیم نشده، صبر کنید، زمان بیشتری بهش بدید تا این اتفاق بیفته. اینطوری کیک خیلی خوشبافتری دارید. و یه نکته دیگه این که اگر ظرفتون رو یه جای گرم قرار بدید این پروسه خیلی سریعتر اتفاق میفته. و اینکه اگر عجله دارید میتونید شما فرتون رو روشن کنید. فر که خوب گرم شد بعد فر رو خاموش کنید، ظرف خمیرتون رو بذارید داخل فر خاموش و با درب بسته اجازه بدید تا اون گرمای فر یه مقدار به روند حجم گرفتن خمیر کمک کنه. من خمیر رو همونطور که میبینید با وردنه یه مقدار بازش میکنم. ضخامت خمیرمون رو حدوداً نیم سانت در نظر میگیریم و من خمیرم رو از 4 طرف برش میدم تا به حالت مستطیلی در بیاد. بعد از اون خمیر رو تقسیم میکنم. این تقسیم بندی بستگی به سلیقه شما و اندازه‌ای که میخواهید کیکاتون داشته باشه داره. بعد از اینکه برش دادید از یک طرف این خمیر رو ما با کاتر یا با چاقو برش میدیم تا نزدیک به لبه بالایی اون. یه مقدار اینو من موقع پیچیدن اول میکشمش و بعد 2 تا خمیرمون رو به حالتی که داخل ویدیو دیدید
یعنی یک سری که باز بوده رو سر بسته قرار میدیم و بالعکس. و بعد از یک طرف خمیر رو از پایینش میگیریم و از وسطی که شیار ایجاد کردیم رد میکنیم و به این حالت در میاد. شما حتی میتونید این کار رو 2 مرتبه انجام بدید که پیچ بیشتری داشته باشه. به این شکل. بعد از اینکه همه رو پیچیدیم روی خمیرمون رو میپوشونیم، حدود نیم ساعت بهش استراحت میدیم و بعد میریم برای پخت خمیرمون. روغن رو داخل تابه یا قابلمه میریزیم، خیلی حجم زیادی لازم نداره و بعد از اینکه سیخ چوبی رو وارد روغن کردید، اگر اطرافش حباب ریز زد نشون دهنده اینه که داغ شده و خمیر رو بندازید داخلش. حرارت باید متوسط رو به پایین باشه اما خیلی کمش نکنید و حرارت خیلی زیادم نباشه که کیک شما اگر حرارتش بالا باشه بیرونش خیلی زود سرخ میشه و داخلش خام میمونه. یه دونه رو حتما امتحانی اول انجام بدید و بعد مابقی رو سرخ کنید. خیلی لازم نیستش که داخل روغن حرکتش بدید تا اون کمربند سفید ایجاد بشه. اول یه طرفش اجازه بدید سرخ بشه و بعد پشت و رو کنید و طرف دیگرش رو هم سرخ کنید. اینجوری کمربند سفید این کیک هم حفظ میشه. بعد از اینکه کیکامون سرخ شد و یه مقدار از داغی افتاد، داخل شکر اینها رو میغلطونیم. اگر دوست داشتید میتونید داخل شکر از ادویه دلخواهتون هم استفاده کنید، مثل دارچین که خب عطر خیلی خوبی داره. اگر عاشق دونات هم هستید و میخواهید که بدون سرخ کردن دونات خوشمزه‌ای رو تهیه کنید، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.